روزها و هفته‌های بسیاری توسط سازمان ملل متحد با عناوین مختلف نامگذاری شدند تا جامعه بین‌المللی را نسبت به معضلات اساسی آگاه سازند. معضلاتی که در رأس توجه حاکمان و سیاستمداران جهان قرار نگرفتند، اما وجودشان نشانگر بحران‌های عمیقی است که جامعه جهانی با آنها دست به گریبان است. این مناسبت‌ها برای یادآوری کمبود عدالت، آزادی، صلح و امنیت در جوامع بشری و همچنین بحران‌های زیست محیطی همچون گرمایش زمین، آلودگی آب، هوا و خاک و نابودی گونه‌های زیستی تعیین شدند. ریشه‌یابی تمامی این بحران‌ها ما را به یک نتیجه می‌رساند: عدم معرفت گرایی و درک بشر از هویت ذاتی خویش و هدفمندی خلقت. به بیان دیگر، انسان از حقیقت خود فاصله گرفته و در نتیجه دچار بی اخلاقی شده است، چرا که انسانیت اخلاقی ترین زبانی است که آدمها را فارغ از تفاوت‌ها به یکدیگر نزدیک می‌کند و حتی فراتر از آنان را به رعایت حقوق دیگر موجودات زنده متعهد می‌سازد. اول تا 7 مارس به عنوان هفته انسانیت نامگذاری شده است، زمانی برای یادآوری عنصر اصلی و مشترک میان انسان‌ها، برای جنسیت، نژاد، ملیت، مذهب و سایر مرزهای ساختگی که موجب جدایی آنها از یکدیگر شده است. انسانیت از آن زمان شکل گرفت که انسان حامل قابلیت عشق ورزیدن و عاشق شدن گردید، قابلیتی که مختص اوست و او را قادر به ایثار، فداکاری، همدلی و مهربانی می‌سازد. امروز جهان آلوده به ناآگاهی با بحرانی بزرگ روبروست: بحران انسانیت، بحرانی که ریشه در بی‌معرفتی انسان نسبت به حقیقت خویش دارد و او را اسیر منفعت طلبی، خودمحوری و خودشیفتگی کرده است. بشر آنچنان در این منجلاب فرو رفته که نه تنها اثری از عشق، این امانت الهی، در وجودش دیده نمی شود، بلکه حتی عقل سلیم او نیز چنان آلوده به سود مداری و قدرت طلبی شده است که نمی تواند وابستگی متقابل انسانها به یکدیگر و به دیگر موجودات و زمین را درک کند. از این رو در طلب منفعت آنی خویش، منافع بلند مدت و حتی حیات خود را قربانی می کند. بی تردید مسئولیت اصلی چنین شرایطی بر عهده صاحبان قدرت و سرمایه است که بیشترین سود را از جهل بشر میبرند و خود عامل گسترش این ناآگاهی‌اند. اما این حقیقت بار مسئولیت را از دوش سایر افراد جامعه جهانی بر نمی‌دارد. تک تک ما در هر آنچه بر بشر و زمین او می‌گذرد دخیل هستیم. بند بردگی هیچ انسانی گسسته نشده است مگر آنگاه که به حق خود آگاه شده، ترس را کنار نهاده و فریاد رهایی‌اش را بلند کرده باشد. تاریخ بیانگر سیر رشد اندیشه بشری و آگاهی نسبی او نسبت به هویت و حقوقش است و در این مسیر انسان بارها با جانفشانی و شجاعت برای آزادی و عدالت برخاسته و از شکلی از بردگی رها شده است. اما چون به جوهره ذاتی خویش و چرایی حضورش بر پهنه گیتی پی نبرده، بار دیگر به بند بردگی گرفتار آمده است. اکنون با آغاز دوره بردهداری مدرن، بشریت در آستانه گرفتار شدن در چنگال اربابان جدید است. اربابانی که صاحبان علم و تکنولوژی و همان سرمایه‌داران بزرگ جهانی اند. آنان که می‌کوشند بیش از پیش انسان را از هویت خویش تهی سازند و با تبدیل او به یک عدد به نام کد بین‌المللی یا اینترنشنال کد به او القا کنند که چیزی بیش از یک ماشین برای چرخاندن چرخ سرمایه‌داری نیست. اما اکنون نوبت ماست که در ادامه مسیر تکامل اندیشه بشری مسئولیت و رسالت خود را به انجام برسانیم. همانگونه که عصر بردهداری مدرن آغاز شده است، عصر هوشمندی نیز طلوع کرده است. رحمتی الهی که توسط محمد علی طاهری معرفی شد و در دهه‌های اخیر در اختیار معرفت پژوهان ایرانی قرار گرفت و در سالهای اخیر سایر مردمان جهان نیز با آن و کاربردهایش آشنا شدند. برای رهایی نهایی و قطعی از تمامی بندهای بردگی، معرفت طلبی را گسترش دهیم. مردمان جهان را با هوشمندی جهان هستی و کاربرد آن آشنا کنیم تا در پرتو این شناخت هویت جهان وطنی و از آن برتر هستی وطنی خویش را درک کنند.
آنگاه با شناخت و درک حقوق ذاتی خیش، دیوسپتان بردهدار را در تمامی اشکالشان به زیر کشند و چهره بشر را به هیبتی انسانی مزین سازند تا آنچه خداوند وعده داده است محقق گردد. هفته انسانیت بر تمامی وجدانهای بیدار، طالبان وحدت و یکدلی مبارک باد.